بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنوندگان گرامی و دوستان ارجمند، این پیام ما را به دیگران رسانید و گوش دهید، بهره برید، از پیامبرتان خبردار شوید چگونه به وای رسیده است پیش از پیغمبر شدن تا 40 سالگیش و چه حادثه‌ای برای او روی داده است. خبردار شوید، آگاه شوید از سیره پیامبرتان صلی الله علیه و سلم. درس امروزین درس پنجم و درس را دوام می‌دهیم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم وقتی که به شام با همراهی ابو طالب می رود، هنگامی که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم به سن 12 ساله یا که 12 ساله و 2 ماه و 10 روزه شدنش، همراهی ابو طالب به تجارت به سوی شام حرکت میکند، حتی که به یک شهر میرسند که اون شهر نومش بصره بود، که بصره یک شهری بود از شهرهای شام به حساب میرفت. رسیدند که در همون وقت همون بعضی از دولت‌های شام رومیان چی میکردند؟ در زیر امارت، در زیر امارتی چی بود؟ رومی ها بود. و در همین شهر که نامش میگفتن قصبه، یکی از شهرهای حرام بود، یک چی بود؟ یک راهب، یک دانشمندی نصارا بود. شناخته شده بود با چی؟ به لقب بحیرا، ولی اسم نام او را میگویند که نامش چی بود؟ نامش جرجیس بود. جرجیس. هنگامی که به همون جای استقامت همون بحیرا که رسید، همون کاروانی که در اون ابو طالب و پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم بودند، به همون نزدیکی همون رسید، از همون کاروان فر آمدند. پس او به پیش آنها رفت و آنها را ضیافت کرد. پیش آنها را ضیافت نمی کرد، همین باری که آمدن در همین وقت آنها را ضیافت کرد، مهمانداری کرد، که به پیش آنها نمی برآمد، حاضر به پیش آنها برآمد و پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم را با همون وصفهایی که در کتابش انجیل آمده بود شناخت. یعنی پیغمبر را شناخت، هرچند خردسال که بود شناختش. پس از دست پیغمبر گرفت و گفت که این جنابی همه عالم می شود، سیدی همه عالم می شود. این جوان الله عز و جل این را با پیغمبری برمی انگیزد و همچون رحمت است برای عالمیان. برای ابو طالب گفت. پس ابو طالب گفت از کجا دانستی تو همین گپا را میزنی؟ چه چیز تو را داناند یا که از کجا فهمیدی که این پیامبر می شود؟ پس در جواب بحیرا گفت هنگامی که شما نزدیک شدید، نزدیک آمدید، در راه هر یک سنگ، هر یک درختی که بود برای پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم سجده میکرد. هر یک سنگ، هر یک درختی که بود مگر که برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم سجده میکرد. و درخت و سنگ سجده نمی کند مگر برای کی؟ برای پیامبر. و من او را شناختم. به چی شناختم؟ به همون مهر پیامبری که داشت، مهر پیامبری بین کتفهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، در نزد سطوح مورش در بین کتفهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم مثل یک چی است؟ گفت مثل یک سیبی هست که ما این خبر را در کتابهای خود پیدا کرده ایم. پس ابو طالب را آگاهی داد که ابو طالب پیغمبر صلی الله علیه و سلم را زود به چی؟ به مکه برگرداند و دیگر به سوی شام نبیارد. از چی؟ از ترس و بیمی که یهودان اگر بفهمند به پیغمبر ضرر میرسانند. برای همین ابو طالب پیغمبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم را با چند نفر از دیگر پسران به مکه فرستاد. و هنگامی که پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم سن و سالش به 15 رسید، پس در همین سن و سالش یک زد و خورد، یک نبرد، جنگ که به نام فجارش میگفتند، بین قریشیان و چند نفر از بنی کنانه بر ضد قبیله قیس عیلان. و در همون حال سردار قریش و کنانه کی بود؟ حرب ابن امیه بود. برای چی؟ برای که بسیار مکانت و نفوذ داشت و سن و سالش کلام بودند و شان و شرفی داشت در بین همین قبیله ها و او را سردار ماندند در همین جنگ. و در اول روز غلبه به دست کی بود؟ غلبه در دست قیس بود. قیس کنانه را غلبه کرد حتی که نصف روزی شد. بعد نصف روزی غلبه به دست کی آمد؟ غلبه به دست کنانه بر قیس غلبه کرد. و این جنگ را، این زد و خورد را برای چی فجار ماندند یا که جنگی فجارش میگفتند؟ برای آنه که آنها در ماهای حرم، 4 ماه حرم که است، در آن ماه یکی از آنها جنگ کردند با هم دیگر. و دیگری که بعضی از در همون حرم مکی که جنگ کردن، بعضی از چی را ویران کردند گرد اطراف خانه کعبه را. برای همین این جنگ را جنگی چی گفتند؟ جنگی فجار. و پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم در این جنگ اشتراک کرده بود و برای خانواده خود و خویش تباری خود چی آماده میکرد؟ برای آنها همون تیر غولک آماده میکرد که آنها
بجنگند. حلف الفضول، قصه حلف الفضول یعنی که پیمانی. همه قبیله های قریش دعوت شدند به همین هم عهدی و هم پیمانی. و پس از همون جنگ یا که نبردی که سر زد بین قبیله قریش، بین قریشی ها و کنانه و بین قیس عیلان، بعد همون جنگ چی روی داد؟ حلف الفضول روی داد. حلف الفضول در ماه ذی القعده، در ذی القعده، در ماه حرام، یعنی ماهای حرام. و این حادثه نامش حلف الفضول بود. حلف معنای چی را دارد؟ حلف معنای دارد که همه قبیله ها در چی جمع می شوند؟ در یک مسئله متحد می شوند، یا که هم عهد و هم پیمان می شوند در یک مسئله. اینا میگن حلف. نامش حلف چی بود؟ حلف الفضول. هم عهدی یا که هم پیمانی یا که متحد شدن به نام چی؟ حلف الفضول. و همه قبیله های قریش جمع شده بودند، از جمله بنی هاشم، از جمله بنو مطلب و اسد ابن عبد العزة و زهره ابن کلاب و تیم ابن مره یا ابن مره. همه اینا جمع شده بودند در یک جا، در حولی کی؟ در دار یا که حولی عبدالله ابن جدعان التیمی. برای چی؟ برای آنه که عبدالله ابن جدعان مردی چی بود؟ مردی بزرگ سالی بود، سن و سالی بزرگی داشت و بسیار شأن و شرف داشت در بین آنها و مردی سخاوتمند بود. پس هم عهدی و هم پیمانی کردند، دست دادن و عهد پیمان کردن همین قبیله ها. اگر که در مکه مظلومی را پیدا کردیم، ستم دیده را پیدا کردیم، یعنی یک کس مظلوم است، یک کس دیگر ظلمش کرده است، از اهل مکه باشد یا که از غیر اهل مکه باشد، از تمام مردم در مکه باشد، ظلم دیده باشد، ما برای دفاع از او برمیخیزیم. همین قبیله ها عهد پیمان کردند و گفتند که ما همون انسانی که ظلمش کرده است یا که همون قبیله‌ای که ظلمش کرده است، حق او را به همون انسانی ظلم دیده یا که ستم دیده برمیگردانیم. همین عهد و پیمان را به همدیگر از همدیگر گرفتند و دست دادند و عهد و پیمان کردند. و در این حلف یا که در این همین معاهده پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم هم شرکت ورزیده بود، اشتراک داشت. و بعد آنه که به پیغمبری برانگیخته شد، همچون پیغمبر شد، گفت من در حولی عبدالله ابن جدعان در همین حلف شرکت ورزیدم، در همین حلف بودم، شرکت ورزیدم. و این حلف برای من گفت محبوب در و پسندیده تر است از چی؟ از حمر النعم. حمر النعم این همون شترهای سرخی که از همه گرانبها و قیمت بودن، بسیار ارزش داشتن در وقتش. گفت از همونها برای من بهتر است. اگر در اسلام، اگر در حاضر در اسلامم به همین خیل معاهده یا که حلف دعوت شوم، هر آینه من در همون حلف یا که در همون معاهده البته که شرکت می‌ورزم. یعنی که این حلف، این هم آهنگی و هم پیمانی و هم عهدی برای پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم بسیار پسند آمده بود. چرا؟ برای که دست مظلوم گرفتن است، ظالم را جزا دادن و حق مظلوم را به مظلوم برگردانیدن است. بسیار پسند آمده بود برای پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم. برای همین گفت که اگر که در اسلام هم باشد، من در همخیل عهد و معاهده اشتراک میکنم. برای چی؟ برای آنه که همین حلف و همین معاهده این چه بود؟ این بسیار روحی چی داشت؟ روحی بسیار معنوی خوبی داشت که زیدی چی بود؟ که زیدی همون قومگرایی جاهلی بود که در وقتی جاهلی بسیار قومگرایی بود. زیدی همون بود که بسیار مردم قومگرایی میکردند، ملتچگی میکردند، هرچند قبیله آنها ظالم هم باشد از او دفاع میکردند. برای همین حلف و همین معاهده بسیار زیدی قانونهای جاهلی بود. همین حلف الفضول سببی که همین حلف، همین عهد و پیمان کردند قبیله ها با یک دیگر، سببش چی بود؟ سببش هم بود که مرد از زبید، از یک شهری که نامش زبید بود، به مکه آمد و بار داشت، یعنی برای تجارت بار آورده بود. پس اون بار را یک مرد نامش عاص ابن وائل السهمی از او گرفت، ولی در برگرداندن مالش یا که حقش، پولش خیلی چی کرد؟ خیلی مماطله کرد، پول داشت و دادن نمیخواست، امروز و پگه میکرد. پس بعضی دیگر قبیله هایی که از عبدالدار بودن، مثل مخزوم یا که و جمحن و سهمن و عدیان، آنها هم
هم که بر چی بدن دستگیری میکردن عاص ابن وائل سهمی را. پس وقتی که بسیار تنگ آمد همین مرد زبیدی که نامش ابی قبیس بود، پس در بالای کوه برآمد و با آوازی بلند شعر گفت. شعری که درباره همین عاص ابن وائل سهمی شعر گفت و با آوازی بلند، یعنی که همون حال خود را به مردم وصف داد که در ظلم و ستم افتاده است با آوازی بلند. در این حال زبیر ابن عبدالمطلب این را شنید، پس رفت و به همون خبر داد، به همون قبیله ها خبر داد. پس همون قبیله هایی که در همون خانه یا که حولی عبدالله ابن جدعان جمع شده بودند، همه آنها یک جایه شدند و بچی برخواستند بر ضد عاص ابن وائل، همون انسانی که بار گرفته بود و پول برنگردانده بود. پس از عاص ابن وائل حقی همون انسان مردی که ابو قبیس از زبیدی بود، مرد از زبید بود، حق او را گرفتند و به صاحبش برگرداندند. بعد آنی که همین عهد و پیمان کرده بودند، بعد همین عهد و پیمانشون یعنی همین سبب اساسی عهد و پیمان کردنشون همون قبیله ها همین بود که یعنی که یک جای شدند و جمع شدند و همین عهد و پیمان کردند و بعد همین حق را گرفته از عاص ابن وائل به همون مردی که بارداشت به همون برگرداندند که یک کاری خیر و کاری نکوی بود. حیات عملیش که به چی عمل مشغول بود پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم. پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم به یگان عملی معینی در همون جوانیش مشغول نبود، مگر اینکه بعض روایات های هست که یعنی که روایت میکنن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم چوپانی میکرد همچون چوپان بود در بنی سعد که اینا ابن هشام میگوید، و در مکه برای اهل مکه در چی بود در قراریت در او جمع یعنی که چوپانی میکرد. و هنگامی که به سن 25 سالگی رسید و برآمد همچون تاجر همچون سوداگر به طرف شام که از مال خدیجه رضی الله عنها در حالت با خدیجه عهد و پیمان کرده بود که برای او تجارت میکند، به تجارت میرود به شام. پس به تجارت به شام میرفت. شلیک ابن اسحاق میگوید خدیجه بنت خویلد زنی چی بود؟ زنی بسیار سوداگری بود، تاجری بود و بسیار صاحب شرف، صاحب ننگ و ناموس و صاحب بسیار شأن و شرفی داشت و صاحب مال بود، ثروتمند بود. و بعضی از مردان را همچون کرایه میداد و آنها را همچون در تجارت خود آنها را چی میکرد؟ در تجارت خود آنها را کار میفرمود، یعنی که برای او تجارت کنند. و همچنان بعضی آنها را مثلا با آنها همراه آنها مضاربه میکرد. یعنی که آنها همچون با تجربه خود و پول از کی بود؟ از خدیجه رضی الله عنها، و برای آنها بعضی از امو فائز میداد در همون برای مهنت کردنشون در مال خودش. و قبیله قریش خودش تاجر بودند، بیشترش تاجر بود. و هنگامی که به خدیجه رضی الله عنها خبری پیامبر رسید که بسیار انسانی صادق است، راستگو است، خیانتگر نیست و بسیار امانتگزار است و مردی با چی است؟ گرامی قدر است، اخلاقی نکو دارد. پس پیشنهاد کرد خدیجه رضی الله عنها برای پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم که با همراهی او تجارت کند، یعنی در مال او تجارت کند و به سوی شام به تجارت رود. وعده داد که یعنی که کرایه یا که مزد کاری از همه بهتر برای او میدهد، بهتر از آن کسانی که دیگر سوداگران میدهند. به پیغمبر صلی الله علیه و وعده کرد و همراهی یک پسری که نامش میسره بود، با همراهی همان و یک غلامی داشت که نام او میسره بود. پس پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم این پیشنهاد او را قبول کرد و یعنی که با مال او چی رفت؟ مال گرفت و برای بار خریدن به سوی شام حرکت کرد. و همراهی او همون پسر بچه‌ای که نامش میسره بود همراه شد. یک جای رفتند حتی که به شام رسیدند. وقتی که به شام آمدند و رسیدند، با در کتاب ابن هشام میگوید که همون گفتگویی که با دانشمندی نصرانی کرده بود. پس پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و آله وقتی که نزدیکی شام آمد و در همون یک زیر درختی نشست، زیر درختی در همون نزد خانه همون دانشمندی از دانشمندان نصارا. پس همون دانشمند برآمد از خانه شو به سوی میسره آمد، پسر بچه‌ای که همراهی کی بود؟ همراه پیغمبر. پس گفت برای او این کیست؟ این مردی که در زیر همین درخت نشسته است. پس میسره گفت که این مرد از قریش است، از اهل حرم. پس همون دانشمندی نصرانی گفت
در زیر این درخت نمی نشیند مگر پیغمبران. یعنی که همون درختی بود که پیغمبران فقط در زیر همون درخت می نشستند. پس پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم همون باری که برای او گفته بودند همه اون بار را خرید. آنچه که خدیجه میخواست اون رضی الله عنها او را هم خرید. پس باز برگشت به سوی مکه با همراهی میسره. خلاصه در این سفرش تجارت رفته بود، خیلی بردباری برای خدیجه رضی الله عنها آورد. پس از این وقتی که دید خدیجه رضی الله عنها و دید که چگونه پیغمبر امانتگزار است در مالش و چگونه برکتی که برای او بردباری و برکتی برای او چشید برای او حاصل شد که از این پیش این خیلی برکت را ندیده بود و همون پسر بچه میسره که بود خبر داد برای او چیزی را که دید در پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم با چگونه همراه او در سفر بود برای او خبر داد و چگونه اخلاقی نکو داشت و چگونه فکری بسیار سالم داشت و در سخنگویش چگونه صادق و راستگو بود و چگونه امانتگزار بود. پس گویا که خدیجه رضی الله عنها چیزی را گم کرده بود و او را پیدا کرد و چقدر از یعنی سرداران قبیله ها و رئیسان قبیله ها بسیار حرصمند بودند که خدیجه رضی الله عنها را بزنی گیرند، ولی خدیجه رضی الله عنها آنها را رد میکرد. یعنی آدمانی با نفوذ و صاحب مال میخواستند که خدیجه را بگیرند ولی خدیجه رد میکرد. پس آن چیزی که در نفس خودش خدیجه رضی الله عنها میخواست برای دگانش نفیسه دختری منیه گفت. در دلش چی میخواست و نفیسه رفت همین خبر را که از که خدیجه رضی الله عنها برای او یعنی راز دل بیان کرد، در حال رفت پیش پیغمبر صلی الله علیه و آله و پیغمبر را خبر داد. پیغمبر صلی الله علیه و آله گفت که خدیجه را بزنی بگیر. پس یعنی همون قصه را برای او یعنی که حکایت کرد. پیغمبر صلی الله علیه و آله راضی شد و عمکی هایش را پرسید، با عمکی هایش صحبت کرد. پس رفتند و به پیش عمکی خدیجه رضی الله عنها به پیش او رفتند و او را یعنی که همون گبزنی رفتند. گبزنی یعنی که ما میگیم که فاتحه خوانی رفتند پیش عمکی خدیجه رضی الله عنها. بعد از این بعد همین فاتحه خوانی بس توی کردند و پیغمبر صلی الله علیه و سلم خدیجه رضی الله عنها را بزنی گرفت و در همون عقد در همون نکاح یا که عقد که حاضر بود فرزندان هاشم همه حضور داشتند و سرداران قبیله مضر چی داشتند؟ اشتراک داشتند. و این حادثه کی روی داده بود؟ بعدی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم از شام برگشت، بعد برگشتنش به 2 ماه و پیغمبر برای مهر برای خدیجه رضی الله عنها 20 شتر را داد و 30 سالش در همون وقت از مادرمون خدیجه رضی الله عنها 40 ساله بود و همون وقت یکی از بهترین زنهای قومش بود، هم در نسب، هم در ثروتمندی، هم در عقل و هم در خیرتمندی. و خدیجه یکمین زنی است که پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم او را به همسری خود گرفته است و پیامبر بعد خدیجه رضی الله عنها دیگر هم به همسری کسی را دیگر به همسری نگرفت تا آنی که خدیجه رضی الله عنها وفات نکرد. تا آخر حیاتی خدیجه رضی الله عنها پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم دیگر زنی نگرفت. یک زن داشت خدیجه تا آخر حیاتش با همراهی عمو بود. بعدی که خدیجه وفات کرد بعد اون دیگر به همسری دیگر زنها را گرفت، دیگر زنهایی که داشت. همه فرزندان پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم از خدیجه رضی الله عنها بودند مگر ابراهیم فرزندش که ابراهیم از کی بود؟ از ماریه قبطیه. یکمی فرزندی که برای او خدیجه رضی الله عنه تولد کرد این قاسم بود که کنیه پیغمبر با همین نام بود که ابوالقاسمش میگفتند صلی الله علیه و سلم. پس از آن زینب را تولد کرد و بعد رقیه و بعد آن ام کلثوم. یعنی زینب از همه کلانتر بود، بعد زینب رقیه، بعد ام کلثوم، بعد فاطمه و بعد آنها عبدالله که لقبش بود طیب و طاهر. همه فرزندان پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم در خردسالی وفات کردند، اما دختران او همه آنها اسلام را دریافت کردند و مسلمان شدند و هجرت کردند، ولی همه آنها پیش از پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم وفات کردند مگر فاطمه رضی الله عنها که بعد پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم وفات کرد بعد 6 ماه. همین درس را در همینجا با آخر میرسانیم. در درسی آینده ان شاء الله اگر الله راضی باشد درباره بنا کردن کعبه و داوری کردن و سیره پیامبر پیش از نبوت. از داینه که خود ما را فراموش نکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.